من این موقع شب ماشین کجا پیدا کنم؟ آها آنتن دارم، میتونم اسنپ بگیرم. بس اسنپ بگیرم. تو رو خدا قبول کن، تو رو خدا قبول کن. قبول کرد. ماشینش چیه؟ چرا داره اینجوری میشه؟ درست شو، درست شو. وای من کجا بدونم ماشین یارو چی آخه؟ نه تو زندگی نداری بغل من هی زوزه میکشی؟ داداش گرگ زوزه میکشه دیگه، ماه کامله چیکار کنم؟ برو اعصاب ندارم، میذارم لهت میکنم. ان شاءالله یه گرگ بیاد دنبالت. دلابو چی هستی؟ یه نور دارم میبینم، فکر کنم یه ماشین داره میاد، خدا کنه خودش باشه. این چه ماشین عجیبیه. یا خدا. آقا مدل ماشینتون چیه؟ آخه ماشینتون خیلی عجیب و سیاهه. اسم ماشین یه چیز شخصیه. یعنی چی شخصیه؟ مگه شما اسنپ نیستی؟ اسنپ هم، ولی اسم ماشینم باید یه راز بمونه. من آدم رازداریم، فقط یه اسم بهم بگو. به ماشینم میگن بتموبیل. ماشین بتموبیل من نه بوق داره نه صندلی. ماشین بتموبیل من ارزون و بی معطلی. بتمنی دیدم خجالت لت میکشی. وایسا من الان فهمیدم ماشینت بوق صندلی نداره. الان داره جدی میگی؟ برو آقا من الان زنگ میزنم شکایت میکنم اسنپ ازت. داداش ماشین سوپر اسپورت چی داره میگی؟ الو پشتیبانی اسنپ. بابا اون فقط یه آهنگ یا بود. آقای سیاهی اومده ماشینش نه بوق داره نه صندلی. داداش ماشین من لیمیتد ادیشن شوخی بود. لطفا سری ماشینامو جایگزین کن. نکن آقا.